فیلم در پیکاک شروع می شود. شهری کوچک که در آن زنی به نام اما دیوانوار لباسهای بیرون خانهش را جمع می کند و قطاری درست از بیرون حصار در حال عبور است. اما با عجله داخل می رود و در حالی که روزنامه فروش از خیابان او می گذرد با نگرانی منتظر می ماند. هنگامی که مطمئن می شود کسی آن دوروبر نیست به سرعت روزنامه را از ایوان می گیرد. همزمان رادیو درباره انتخابات پیشرو صحبت می کند. جایی که دو رقیب سرسخت برای رقابت در سنا به مساف هم می روند. پس از تهیه یک صبحانه فوق‌العاده نزدیک پنجره می رود تا بچه های همسایه را تماشا کند. در تمام این مدت مطمئن می شود که پنهان است و همچنین مدام به ساعت نگاه می کند. وقتی ساعت 8:15 صبح را نشان می دهد، اما به آرامی به سمت اتاقی می رود و جلوی آینه می نشیند. بعد به طرز تکان دهنده‌ای آرایشش را پاک می کند. کلاگیس و لباس خود را در می آورد و نشان می دهد که اون در واقع یک مرد است. مردی به نام جان اسکلپا. معلوم می شود که اون از اختلال شخصیت تجزیه‌ای رنج می برد. وضعیتی که در آن فرد بیش از یک شخصیت دارد. در بیشتر موارد بیمار از دست دادن حافظه شدید رنج می برد و به خاطر آوردن آنچه در گذشته اتفاق افتاده را برای اون دشوار می کند. پس از خوردن صبحانه‌ای که توسط خود دیگرش تهیه شده بود و در حالی که می‌خواهد سر کار برود، یک پله در ایوان باز می‌کند و یک جعبه مخفی را فاش می‌کند. چندین کارت بیسبال داخل آن وجود دارد. جان یک دفترچه آبربانک و یکی از جلدهای کارت را برمی‌دارد و بعد دوباره جعبه را سر جایش می‌گذارد. بعدش سوار دوچرخه‌اش می‌شود و به طرف محل کارش حرکت می‌کند، جایی که معلوم می‌شود یک بانک بزرگ است. در حالی که به سمت دفترش می رود، حتی به خود زحمت سلام علیک با همکارانش را هم نمی دهد. کمی بعد رئیسش آقای فرنج دسته ای از مدارک را به او می دهد. همچنین گلی را روی جیب جان می گذارد، چون امروز جشن انتخابات شهردار ری کریل است. جان توجه چندانی به او نمی کند، اما وقتی چک حقوقش را به او می دهد، چهرهش روشن می شود. پس از رفتن رئیس، جان روکش کارت بیسبال را بیرون می آورد که یک کلید درون آن قرار دارد. معلوم می شود که کلید صندوق امانات اوست. جان چک حقوق خود را نقض می کند و مقداری از پول را در کمد خود می گذارد. قبل از اینکه تمام پسنداز خود را در دفترچه حسابش ثبت کند. پس از پایان کار به دریاچه نزدیک می رود و آنجا اوقات خوشی را سپری می کند. جعبه ناهاری را که اما برایش بسته بندی کرده بود باز می کند. جایی که یک یادداشت پیدا می کند. اما از او می خواهد که بازار برود و بعدش زود خانه برگردد. وقتی هوا تاریک می شود، جان برای خرید مواد غذایی وارد یک فروشگاه کوچک می شود و همچنین مطمئن می شود که چیزهای معمول خود را می خرد. کارت های بیسبال و شکلات. در راه خروج با یک همسایه دوستانه، خانم استرنبرگ برخورد می کند. همسایه سعی می کند اونو برای شام دعوت کند، اما جان به دلیل عصبی بودن به سختی می تواند با او چشم به چشم شود. پس بهانه می آورد و می رود. پس از بازگشت به خانه، اولین کاری که انجام می‌دهد این است که دفترچه آبربانک و کارت بیسبال را در جعبه مخفی برگرداند. بعد شامی را که اما صبح آن روز آماده کرده بود گرم می‌کند و می‌خوابد. صبح روز بعد می‌بینیم که اما شخصیت اونو گرفته. در حال حاضر لباس‌های شسته شده را از باغ جمع می‌کند. اما درست همان لحظه قطاری که در حال عبور است دچار اختلال می‌شود و واگنی را به سمت ملک او پرتاب می‌کند. خوشبختانه صدمه ای ندیده، اما وقتی به هوش می آید با دیدن چندین نفر در اطرافش شوکه می شود. آنها در مورد اینکه این زن کیست گیج می شوند و می پرسند که آیا همسر جان است، اما اون آنها را نادیده می گیرد و دیوانوار داخل خانه برمی گردد. همچنین یک یادداشت در بشقاب صبحانه می گذارد. بعد از اینکه ساعت به 8:15 می رسد، جان لباس می پوشد و بیرون می رود. از دیدن آن هیاهو تعجب می کند که نشان می دهد چیزی به خاطر نمی آورد. یک همسایه سعی می کند به او ارتباط برقرار کند، اما جان آنقدر عصبی می شود که دوباره داخل می رود و در را قفل می کند. همچنین یادداشتی از آلتر ایگوی خود می یابد که به او هشدار می دهد که با غریبه ها صحبت نکند و مستقیم سر کار برود. جان به سرعت با دوچرخه به محل کارش می رود و در طول راه با افسر تام ملاقات می کند. اما جان از گفتگو با او در مورد حادثه قطار اجتناب می کند و با عجله به سمت بانک می رود. حتی آنجا نیز در مرکز توجه است، طوری که آقای فرنچ در مورد خانومی که در خانهش بود پرسجو می کند. شهردار کریل نیز از آنجا عبور می کند و از او می خواهد که مرخصی بگیرد،
اما جان که ناامیدانه از مردم دوری می کند اصرار دارد که کارش را کامل کند. پس از بازگشت به خانه متوجه می شود که چند بچه در حال بازی در خرابه های حیات او هستند و این اونو عصبانی می کند. اما وقتی در را باز می کند افسر تام را می بیند که منتظر اوست. تام یک بار دیگر اونو به گفتگو مشغول می کند و در مورد زن خانه اش می پرسد. طبق معمول جان پاسخ نمی دهد. پس تام حدس می زند که اونا اخیراً ازدواج کردند. تام بعد موضوع را تغییر می دهد و در مورد مادر جان صحبت می کند که یک سال پیش فوت کرده بود. تام به جان پیشنهاد می کند که علیه شرکت قطار اقدام کند. این یک فرصت با شکوه برای جان است و پول نقد زیادی به دست بیاورد. اما تنها چیزی که اون به آن اهمیت می دهد این است که خرابه ها را از حیاتش خارج کند. با شرکت قطار تماس می گیرد و مؤدبانه از آنها می خواهد که روند را تصریح کند. اما فرد آن طرف خط به او اطلاع می دهد که این امکان ندارد. حداقل یک هفته یا بیشتر طول می کشد تا این کار انجام شود. صبح روز بعد در حالی که امام مشغول تهیه صبحانه است دو نفر را جلوی در می آبد. آنها بدون اجازه وارد می شوند و زن خود را فنی کرل همسر شهردار معرفی می کند. در حالی که مرد می گوید که اون مشاور سیاسی سناتور کانر است. اونا اینجا هستند تا جان را ملاقات کنند. اما اما با نگرانی می گوید که جان خانه نیست. این دو در واقع می خواهند از حادثه قطار به عنوان پس زمینهی برای حمایت از کمپین سیاسی سناتور استفاده کنند. کانر می گوید که کل شهر پیکاک از جمله گروه های راهپیمایی، غذا و دیگر شخصیت های برجسته اینجا خواهند بود. فنی بعد فاش می کند که بانکی که جان در آن کار می کند متعلق به شوهرش شهردار کریل است. فنی ادامه می دهد که پناهگاه زنان شهرستان را اداره می کند و هدفش توانمندسازی و آموزش آنهاست. اون در این کمپین در واقع قصد دارد برای سرپناه خود پول جمع آوری کند تا زنان آواره بیشتر و بیشتر از آن بهره ببرند. متاسفانه اما این ایده را طاقت فرسا می یابد و ناگهان به طبقه بالا می رود. بعدن از پرده ها بیرون نگاه می کند و خانواده خوشبخت را می بیند و آرزوی داشتن یک خانواده را در سر می پروراند. در این مرحله ساعت 8:15 است، اما اما تصمیم می گیرد کمی بیشتر صبر کند. از مهمانانش با مقداری کلوچه و نوشیدنی استقبال می کند و سعی می کند با آنها ارتباط برقرار کند. اینجا می آموزد که این پناهگاه نه تنها به زنان آواره کمک می کند بلکه به فرزند خواندگی کودکان نیز کمک می کند. فنی بعد از او درخواست می کند که با همسرش جان صحبت کند و اونو متقاعد کند که اجازه دهد این تجمع برگزار شود، چون این تنها فرصت برای جمع‌آوری بودجه برای پناهگاه است. بعد از رفتن مهمانان اما با آقای فرنچ تماس می گیرد و به او اطلاع می دهد که شوهرش کمی دیر سر کار خواهد آمد. در سکانس بعدی جان با عجله به دفترش می رود، اما شهردار، همسر شهردار و مشاور را آنجا پیدا می کند. شهردار یک تیتر خبری به او نشان می دهد که چگونه همسرش به سختی از فاجعه جان سالم به در برد و همچنین تصویری از اون را نشان می دهد. وقتی فنی می گوید که قبلا با ما ملاقات کرد و گفتگوی فوق‌العاده‌ای در مورد کمپین داشته، جان نیز شوکه می شود. اینجا مشاور فاش می کند که قرار است در حیات جان تجمعی برگزار کنند و صدها نفر در آن شرکت خواهد کرد. با شنیدن اینکه اما عاشق این ایده است، جان قاطی می کند و فریاد می زند که اما رئیس اون نیست. خود او مسئول خانه است و او کسی است که تصمیمات نهایی را می گیرد. جان شدیداً از ایده کمپین امتناع می کند و می گوید که قطار به زودی از حیاتش خارج می شود. با دیدن توقیان جان، شهردار میگوید که برای ارتقای حرفه سیاسیش اون واقعا به این کمپین نیاز دارد و از جان میخواد که در مورد آن فکر کند. وقتی همان شب خانه برمیگردد، مادر جوانی به نام مگی به او نزدیک میشود. جان از دیدن او خوشحال نیست و نشان میدهد که اونا گذشته‌ای با هم دارند. مگی بعد مقداری پول میخواهد چون قصد دارد شهر را ترک کند. مگی ادعا میکند که از یک سال به این طرف هیچ چکی دریافت نکرده و حالا به شدت کمبود پول دارد. جان متوجه نمیشود که اون در مورد چه چیزی صحبت میکند. بنابراین مگی میگوید که مادر جان تا زمانی که مگی از آنها دور میماند برای او چک میفرستاد. پول برای سلامتی پسرش جیک بود. جان کاملا از این موضوع بیخبر است و با دیدن چهره پسر جوان به طبقه بالا میرود تا پولش را بگیرد. کمی بعد اما بدون اینکه خاطرات جان را بیاد بیاورد ظاهر می شود. از مگی می پرسد که اون کیست و چرا اینجاست. دومی دروغ می گوید که دوست جان است و اینجاست تا از احوال او جویا شود. بعد آماده می شود تا با پسرش حرکت کند، اما اما به او پیشنهاد سواری می دهد. زن مرموز نشان می دهد که جان خواب است و به گاراژ خود می رود و ماشین قدیمی خود را بیرون می آورد. پس از مدتی به مقصد می رسند. یک تریلر کهنه.
مگی اما را برای نوشیدنی داخل دعوت میکند و درباره گذشتهش صحبت میکند. فاش میکند که چند سال پیش با مادر جان در یک بار آشنا شد. مادرش از او خواست تا پسرش را ببیند و مبلغ خوبی برای آن پیشنهاد داد. اما وقتی مگی به خانه رسید از اتفاقی که در حال رخ دادن بود کاملا غافلگیر شد. مگی اشاره میکند که مادر جان دقیقا شبیه اما بود. اون پسرش را عذاب داد و اونو مجبور به کارهای وحشتناک کرد. اینجا مشخص می شود که جان مورد آزار شدید مادرش قرار گرفته و به همین دلیل است که به اختلال شخصیت تجزیه‌ای مبتلا شده. پس از مرگ مادرش جان شخصیت اما را ایجاد کرد و حالا او نیز مانند مادرش ویژگی های مشابهی دارد. مگی حقیقت تکاندهنده دیگری را فاش می کند. پدر جیک کسی نیست جز جان اسکلپا. به همین دلیل بود که مادرش چه کار را برایش می فرستاد. این اطلاعات اما را شوکه می کند اما همچنین نسبت به جیک کودک احساس محبت می کند. با مردی تماس می گیرد و در مورد روند فرزندخواندگی می پرسد. اما در واقع می خواهد جیک را به فرزندی قبول کند چون کودک از نظر فنی فرزند اوست، اما می آموزد که خودش و جان باید همزمان حضور داشته باشند و اوراق را امضا کنند. اما که حاضر به تسلیم شدن نیست بعد طرح دیگری ارائه می کند. اما می داند که فنی می تواند در روند فرزندخواندگی کمک کند، پس تصمیم می گیرد ابتدا با او دوست شود. با او در پناهگاه زنان ملاقات می کند و موافقت خود را برای کمپین تایید می کند. همچنین دروغ می گوید که شوهرش را نیز برای این کار قانع کرده. پس از این دو زن به خانه کانر می روند و اما این خبر را به او نیز می گوید. در حالی که دارد بر می گردد، افسر تام به او می رسد و می گوید که اون و جان باید گزارش‌های حادثه را با هم امضا کنند. اما اما به او توجهی نمی کند. بعدن اما به دیدن مگی در تریلرش می رود. به نظر می رسد زن جوان با مردی پرخاشگر زندگی می کند که با جیک مهربان نیست. اما از امنیت جیک می ترسد اما همچنین نمی خواهد پسرک شهر را ترک کند. پس سعی می کند مگی را متقاعد کند که به پناهگاه فنی بپیوندد. مگی می گوید که آنجا برای زنان تنبل است، در حالی که اون می خواهد کار کند و سربلند زندگی کند. اما وقتی امام میگوید که پناهگاه میتواند مشاغل خوبی فراهم کند، قبول میکند که آن را امتحان کند. صبح روز بعد، هنگامی که ما در حیات است، به طور تصادفی با جعبه مخفی جان روبرو میشود. با باز کردن آن، کلید و دفترچه آبربانک را پیدا میکند که در آن به پسنداز جان اشاره شده. با فرا رسیدن شب، ناگهان در زده میشود و جان میآید تا آن را باز کند. فنی را در طرف دیگر در با هدیه‌ای در دست میبیند. فنی میخواهد با اما صحبت کند اما جان طبق معمول عجیب رفتار میکند. پس از رفتن فنی جان به شدت خشمگین میشود. از خوردن شام امتناع میکند و بشقابهای آشپزخانه را خرد میکند. صبح جان با روحیه بسیار بهتری از خواب بیدار میشود چون اما از همه چیز مراقبت کرده. صبحانه را چک میکند و متوجه میشود که واقعا خوب پخته شده، اما با صدایی که از بیرون میآید حواسش پرت میشود. اینجا با دیدن تدارکات برای کمپین پیشرو غافلگیر می شود. این کار اونو به شدت عصبانی می کند و بر سر همه فریاد می زند که ملکش را ترک کنند. افسر تام از او می خواهد که آرام شود و همه کارگران تصمیم می گیرند فعلا کار را متوقف کنند. جان بعد از این فرصت استفاده می کند و حصاری را که در حادثه قطار تخریب شده بود تعمیر می کند. پس از این به سراغ یک کارگر خصوصی می رود و از او می خواهد تا فردا واگن قطار را بردارد. جان پیشنهاد میکند که مبلغ زیادی برای آن میپردازد و کارگر موافقت میکند. وقتی سر کار میرسد، آقای فرنج اونو به خاطر غیبت روز پیش سرزنش میکند. بدیهی است که جان آن را به خاطر نمیآورد و این نشان میدهد که شخصیت دیگر، اما، کم کم دارد بیشتر بدن اونو کنترل میکند. درست همون لحظه از مگی تماس میگیرد که میگوید در پناهگاه زنان است. مگی میگوید که اما اونو آنجا آورده که جان رو شوکه میکند چون اما همچنان با افراد بیشتری صحبت میکند. بنابراین جان تصمیم میگیرد کار را رها کند و مگی رو ملاقات کند. بعد به پناهگاه زنان میرود و وانمود میکند که کمک مالی میکند. به محض اینکه مگی را ملاقات میکند از او میخواهد که از اما دور بماند و با جک شهر را ترک کند و میگوید که اینجا برای مادر و پسر امن نیست. از ترس فاش شدن رازش حتی به او پیشنهاد میدهد که به او پول بدهد تا بتواند نقل مکان کند و زندگی جدیدی رو شروع کند. جان بعد مادر و پسر را به تریلرشون برمیگرداند و میگوید که نمیتواند به خانه اش برگردد. این به این دلیل است که میداند لحظه‌ای که پا به آن خانه بگذارد به ما تبدیل میشود.
وقتی مگی میگوید که در یکی از شهرهای نزدیک خویشاوندی دارد، جان پیشنهاد میکند که اونو تا آنجا برساند. پس از آن برای گذراندن شب به بانک میرود، اما آنجا را قفل شده میبیند. حالا که بدون هیچ گزینه‌ای باقی مانده، شب را در همان نقطه کنار دریاچه میگذراند و افسر تام اونو آنجا در وضعیت بدی پیدا میکند. تام میپرسد که آیا حالش خوب است، اما جان فقط التماس میکند که نمیخواهد خانه برگردد. در حالت ناامیدی کامل فاش میکند که چگونه مادرش سر اونو زیر آب نگه میداشت. تام وضعیت اونو درک میکند، اما میگوید که باید خانه برود. جان نمیخواهد رعایت کند، اما افسر پلیس در نهایت اونو متقاعد میکند. با این حال به محض خروج افسر، جان وسایل خود را جمع میکند و برای گذراندن شب به هتلی نزدیک میرود. بعد از وقتی چمدانش را باز میکند، کلاگیس اما و سایر وسایل داخل آن را میبینیم. این یعنی اینکه شخصیت دیگرش اونو مجبور میکند که اما شود. صحنه بعد به صبح آن شب تغییر میکند و میبینیم که اما بدن اونو تسخیر کرده. خانه برگشته و صبحانه میخورد. ساعت از 8:15 گذشته، اما جان هنوز ظاهر نشده و نشان میدهد که اما به آرامی شخصیت اونو تصرف میکند. درست همان لحظه کارگر خصوصی که جان قبلا استخدام کرده بود میآید و ابتدا پول را میخواهد تا بتواند کار روی واگن قطار را شروع کند. اما اما که میخواهد کمپین برگزار شود، اونو میفرستد به کارش. همسر شهردار نیز از راه میرسد و میگوید که جان، مگی و جک را شب گذشته از پناهگاه بیرون آورده و از آن زمان آنها دیگر حاضر نشدند. اما از این موضوع بیخبر بود، اما قول میدهد که به مگی برسد و با او صحبت کند. بعدن پیش مادر میآید و میپرسد که چه خبر است. مگی صادقانه فاش میکند که جان به او پیشنهاد پول داده تا بتواند با پسرش شهر را ترک کند. اما سعی میکند اونو از انجام چنین اقدام شدیدی منصرف کند، چون فنی آماده است برای او شغلی در بانک پیدا کند. اما مگی حالا تصمیم خود را گرفته. این زن عجیب را خشمگین میکند و تصمیم میگیرد امور را به دست خودش بگیرد. در قدم اول خانه میرود و با مگی تماس میگیرد و وانمود میکند که جان است. از اون خواهد که ساعت 11 شب به موتل خاصی بیاید، جایی که مگی پول را دریافت میکند و شماره اتاق را نیز مشخص میکند. پس از این اما با لباس جان به بانک میرود تا پول را بگیرد. با روحیه شاد با همه صحبت میکند که همه را غافلگیر میکند. هنگامی که تمام پول جان را از قفسه میگیرد، آن را در یک کیسه کاغذی میگذارد و مرحله بعدی برنامه خود را ادامه میدهد. آن شب ابروهایش را اصلاح میکند تا ظاهرش کمی تغییر کند. بعد به یک بار می رود، جایی که با یک مرد می رقصد و اونو اغوا می کند. اونو به همان موتل می آورد و وانمود می کند که مخاطب صمیمی شوند، اما وقتی مرد حواسش پرت می شود، اما ضربه‌ای به سر او می زند و اونو می کشد. کاری که در ادامه انجام می دهد کاملا تکان دهنده است. لباس جان را به تن مرد می کند و اتاق را با آتش می کشد. ساعت 11 شب است و مگی در همان ساعت از راه می رسد، اما از دیدن اتاق با شعله های آتش کاملا شوکه می شود. از پنجره نگاه می کند و بدنی را می بیند که در حال سوختن است، که باعث می شود متوجه شود که جان دیگر زنده نیست. صبح روز بعد تام، کانر و فنی پیش اما می آیند تا اونو از مرگ شوهرش مطلع کنند. تام حدس می زند که آتش سوزی ناشی از سیگار کشیدن جان در رخت خواب بوده. اما وانمود میکند که از این خبر شوکه شده و با ناباوری اتاق را ترک میکند. به دنبال این به روز کمپین میریم. چندین نفر آمدند و اوقات خوشی دارند. با این حال زن ساعت اما هیچ جا دیده نمیشود. داخل خانه با جیک است و با او وقت میگذراند. یکی از اسباب بازی های دوران کودکی جان را به او میدهد و از او عکس میگیرد. اما زمانی که ما تصویر را مشاهده می کند، بیاد دوران کودکیش می افتد که پر از عذاب و آزار بود. این زمانی است که جان درون او بیدار می شود و متوجه می شود که پسرک اینجا در امان نیست. از این رو فوراً مگی را احضار می کند و از او می خواهد که از این شهر فرار کند. اما یا جان می خواهد از آزاری که خودش متحمل شده بود جلوگیری کند. خانم جوان گیج می شود، اما وقتی مبلغ زیادی پول به او می دهد، با خوشحالی همراه با جک می رود. در همین حال در تجمع همه کم کم نگران می شوند، چون اما هنوز ظاهر نشده. فنی تصمیم می گیرد دنبالش بگردد، اما تمام درها و پنجره های خانه بسته است. اونو صدا می کند، اما پاسخی دریافت نمی کند. فیلم در حالی به پایان می رسد که اما رو می بینیم که آرام روی صندلی نشسته.
شاید هر دو شخصیت برای به دست آوردن کنترل بر بدن با هم مبارزه می کنند.